مرد مجاهد نصرت فرمود مولای ما را و بر ما احسان عظیم کرد و ما باید همیشه بر روح پاک او درود و سلام و صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. فدخلت على امیر المؤمنین علیه السلام لأهنئه بقتل المنافق و رجوعه الى دار الانتقام. حذیفه یمان میگوید که من وارد شدم بر مولایم امیر المؤمنین علیه السلام تا تهنئت بگویم ایشان را، مبارکباد بگویم ایشان را که آن منافق بزرگ که بر شما این همه ظلم نموده بود بله به جهنم واصل شده و به دار انتقام واصل شده. تبریک بگویم آمدم که یواشکی به حضرت علیه السلام تبریک بگویم. قال امیر المؤمنین علیه السلام، وارد شدم بر امیر المؤمنین علیه السلام. امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن یا حذیفه اتذکر اليوم الذي دخلت فيه على سید